اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. تنزیل الكتاب من الله العزیز الحکیم. نازل شدن این کتاب از سوی خداوند پیروزمند حکیم است. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. بیگمان ما این کتاب را به حق بر تو نازل کردیم، پس خدا را پرستش کن و دین را برای او خالص گردان. الا لله الدین الخالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا لیقربونا الى الله زلفا ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. آگاه باشید که دین خالص از آن خداست و کسانی که به جای او معبودان گرفتند که بیگمان خداوند روز قیامت میان آنها در آنچه اختلاف داشتند داوری می کند. خداوند آن کسی که دروغگوی ناسپاس است هدایت نمی کند. لو اراد الله ان يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. اگر خداوند میخواست فرزندی بگیرد مسلماً از میان آنچه می آفریند چیزی را که میخواست برمیگزید. او پاک و منزه است. او خداوندی یکتای قهار است. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. آسمان ها و زمین را به حق آفرید. شب را بر روز می پیچد و روز را بر شب می پیچد و خورشید و ماه را مسخر و رام گردانید. هر کدام تا زمانی معین در حرکتند. آگاه باشید که او پیروزمند آمرزنده است. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. او شما را از یک تن آفرید، سپس همسرش را از آن پدید آورد و از 4 پایان برای شما 8 جفت فرو فرستاد و شما را در شکمهای مادرانتان آفرینشی بعد از آفرینش دیگر در تاریکی‌های سگانه می آفریند. این خداوند پروردگار شماست که فرمان روایی از آن اوست
و جز او معبودی به حق نیست، پس چگونه از حق منصرف و روی گردان میشوید؟ إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. اگر ناسپاسی کنید پس بدانید که خداوند از شما بی نیاز است و هرگز ناسپاسی را برای بندگانش نمی پسندد و اگر شکر او را به جای آورید آن را برای شما می پسندد و هیچ کس بار گناه دیگری را بر دوش نمی کشد. پس بازگشتتان به سوی پروردگارتان است، آنگاه شما را به آنچه انجام می دادید آگاه می کند. یقینا او به راز دلها آگاه است. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ قَبْلُ وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ. و هنگامی که به انسان رنج و زیانی برسد پروردگارش را میخواند و به سوی او باز میگردد. پس هنگامی که نعمتی از سوی خود به او بخشید آنچه را که از پیش برای آن دعا میکرد فراموش میکند و برای خداوند همتایانی قرار میدهد تا مردم را از راه او گمراه کند. بگو اندکی از کفرت در دنیا بهره مند شو، بیشک تو از دوزخیان خواهی بود. أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. آیا این مشرک بهتر است یا کسی که در ساعات شب در حال سجده و قیام به عبادت مشغول است و از عذاب آخرت بیمناک است و به رحمت پروردگارش امیدوار است؟ بگو آیا کسانی که می‌دانند و کسانی که نمی‌دانند یکسان هستند؟ تنها خردمندان پند می‌پذیرند. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ای پیامبر بگو ای بندگان من که ایمان آورده اید از پروردگارتان بترسید. برای کسانی که در این دنیا نیکی کرده اند پاداش نیکوست و اگر در شکنجه و آزار مشرکان بودید هجرت کنید که زمین خدا وسیع است. جز این نیست که صابران پاداش خود را بیشمار و تمام دریافت می‌دارند. قل إني
أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. بگو من مأمور شده ام که خدا را پرستش کنم و دینم را برای او خالص گردانم. وأمرت لأن أكون أول المسلمين. و مأمور شده ام که نخستین مسلمانان باشم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. بگو همانا من اگر نافرمانی پروردگارم کنم از عذاب روز بزرگ می ترسم. قل الله اعبد مخلصا له دینی. ای پیامبر بگو من خدا را می پرستم در حالی که دینم را برای او خالص می گردانم. فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. پس شما هرچه را که می‌خواهید به جای او پرستش کنید. بگو بیگمان زیانکاران واقعی کسانی اند که خود و خاندانشان را در روز قیامت از دست داده اند. آگاه باشید این همان زیان آشکار است. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده یا عباد فاتقون. برای آنها از بالای سرشان سایبان‌هایی از آتش و در زیر پایشان نیز سایبان‌هایی است. این چیزی است که خداوند با آن بندگانش را می‌ترساند. ای بندگان من از من بترسید. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد. و کسانی که از طاغوت اجتناب کردند از آنکه آن را عبادت کنند و رو به سوی خدا آوردند برای آنان بشارت است. پس بندگان مرا بشارت ده. الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. همان کسانی که سخنها را میشنوند پس از نیکوترین آن پیروی می کنند. آنها کسانی هستند که خداوند هدایتشان کرده است و آنها خردمندانند. افمن حق علیه کلمة العذاب افأنت تنقذ من فی النار. آیا تو می توانی کسی که فرمان عذاب بر او تحقق یافته است را نجات دهی؟ آیا تو می توانی کسی که در آتش است نجات دهی؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. لکن برای کسانی که از پروردگارشان ترسیدند غرفه هایی در بهشت است که بر فراز آنها غرفه هایی دیگر بنا شده است و از زیر آنها نهرها جاری است. این وعده خداوند است و خداوند وعده خود را خلاف نمی کند.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. آیا ندیدی که خداوند از آسمان آبی را نازل کرد، پس آن را به صورت چشمه‌هایی در زمین به جریان درآورد، سپس با آن کشت و زرعی که رنگ‌های گوناگون دارد بیرون می آورد، آنگاه خشک می شود و آن را زرد می بینی، سپس آن را در هم می شکند. بیگمان در این امر پندی برای خردمندان است. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. آیا کسی که خدا سینه اش را برای پذیرش اسلام گشوده است، پس او از سوی پروردگارش بر نور و روشنی است، همچون سخت دلان است؟ پس وای بر آنان که دلهایشان در برابر ذکر خدا سخت است، آنان در گمراهی آشکار هستند. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. خداوند بهترین سخن را نازل کرده است، کتابی که آیاتش متشابه و مکرر است، که از شنیدن آن پوست های کسانی که از پروردگارشان می ترسند به لرزه می افتد. آنگاه پوست هایشان و دلهایشان با یاد خدا نرم می شود و آرام می گیرد. این هدایت خداست که هر کس را بخواهد با آن هدایت می کند و هر کس را که گمراه سازد پس برای او هیچ هدایت کننده ای نخواهد بود. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. آیا کسی که با چهرهش سختی عذاب روز قیامت را از خود دور می سازد همانند بهشتیان هستند؟ و به ستمکاران گفته می شود بچشید کیفر آنچه را که به دست می آورید. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. کسانی که پیش از آنها بودند نیز آیات ما را تکذیب کردند، پس عذاب الهی از جایی که نمیدانستند به سراغشان آمد. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. پس خداوند طعم خواری را در زندگی دنیا به آنها چشاند و مسلماً عذاب آخرت بزرگتر و سخت‌تر است اگر می‌دانستند. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
و به راستی ما برای مردم در این قرآن از هر نوع مثلی زده ایم شاید که آنان پند گیرند. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. قرآنی عربی بی هیچ انحراف شاید آنان تقوا پیشه کنند. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. خداوند مردی مملوک را مثل زده که در بردگی او شریکانی است که پیوسته با هم اختلاف دارند و مردی مملوک که تنها تسلیم یک شخص است. آیا این دو در وصف یکسانند؟ حمد و ستایش مخصوص خداوند است بلکه بیشتر آنها نمی‌دانند. إنك ميت وإنهم ميتون. ای پیامبر قطعا تو خواهی مرد و آنها نیز خواهند مرد. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. سپس بیگمان شما روز قیامت نزد پروردگارتان مخاصمه و جدال می کنید. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. پس چه کسی ستمکارتر است از کسی که بر خدا دروغ ببندد و سخن راست را چون به سراغ او آمد تکذیب کند؟ آیا در جهنم جایگاهی برای کافران نیست؟ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. و کسی که سخن راست را آورد و آن را تصدیق کرد اینانند که پرهیزگارانند. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنین. برایشان هرچه بخواهند نزد پروردگارشان آماده است. این پاداش نیکوکاران است. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. تا خداوند بدترین اعمالی را که مرتکب شده اند از آنها دور کند و آنها را به بهترین اعمالی که انجام میدادند پاداش دهد. الیس الله بکاف عبده و یخوفونک بالذین من دونه و من یضلل الله فما له من هاد. آیا خداوند برای بنده اش کافی نیست و تو را به کسانی غیر از او می ترسانند و هر کس را خدا گمراه کند پس او را هیچ هدایتگری نیست. و من یهد الله فما له من مضل الیس الله بعزیز ذی انتقام. و هر کس را خدا هدایت کند پس او را هیچ گمراه کننده ای نیست. آیا خداوند پیروزمند انتقام گیر نیست؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوکلون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفریده است، مسلماً گویند خدا. بگو آیا دیدید آنچه را که به جای خداوند می‌خوانید؟ اگر خداوند زیانی برای من بخواهد، آیا آنها خواهند توانست زیان او را برطرف کنند؟ و یا اگر رحمتی برای من بخواهد، آیا آنها خواهند توانست رحمت او را باز دارند؟ بگو خدا مرا کافی است و همه توکل کنندگان بر او توکل می کنند. قل یا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون. بگو ای قوم من، شما بر روش خود عمل کنید، من نیز به روش خود عمل می کنم، پس به زودی خواهید دانست. من یأتیه عذاب یخزیه و یحل علیه عذاب مقیم. چه کسی عذاب خار کننده ای به سراغش می آید و عذابی دائم بر او فرود می آید. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. بیگمان ما این کتاب آسمانی را برای مردم به حق بر تو نازل کردیم، پس هر کس که هدایت شود به سود خود اوست و هر کس که گمراه شود تنها به زیان خودش خواهد بود و تو بر آنها نگهبان نیستی. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. خداوند جانها را به هنگام مرگشان قبض می کند و نیز جان آنها که در خواب خود نمرده اند قبض می کند. آنگاه جان کسانی که فرمان مرگشان را صادر کرده نگه می دارد و جان دیگری را تا مدتی معین باز پس می فرستد. بیگمان در این امر نشانه های روشنی است برای گروهی که اندیشه می کنند. ام اتخذوا من دون الله شفعاء قل اولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. آیا غیر از خدا شفیعانی گرفته اند؟ به آنها بگو اگرچه مالک چیزی نباشند و چیزی را درک نکنند، باز هم از آنها شفاعت می طلبید؟ قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. بگو تمام شفاعت از آن خداست، فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن اوست، سپس همگی به سوی او بازگردانده می شوید. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ
وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ و هنگامی که خداوند به تنهایی یاد شود، دلهای کسانی که به آخرت ایمان ندارند متنفر و بیزار می شود. و هنگامی که کسانی غیر از او یاد شوند، آنگاه است که آنها شادمان می شوند. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. بگو پروردگارا، ای آفریننده آسمان ها و زمین، دانای نهان و آشکار، تو در میان بندگانت در آنچه اختلاف می کردند داوری خواهی کرد. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. و اگر تمام آنچه که در روی زمین است و همانند آن همراهش از آن کسانی باشد که ستم کردند، یقینا همه را به خاطر سختی عذاب روز قیامت برای رهایی خود از عذاب فدا کنند و برای آنها از سوی خداوند چیزهایی آشکار می شود که هرگز گمان نمی کردند. وبدا لهم سیئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به یستهزئون. و بدیها آنچه انجام داده اند برای آنها آشکار می شود و آنچه به آن مسخره می کردند آنها را فرو می گیرد. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. پس چون به انسان رنج و زیانی برسد ما را میخواند، آنگاه چون از جانب خود به او نعمتی عطا کنیم میگوید به سبب دانایی و لیاقت خودم به من داده اند، بلکه این آزمایشی است ولیکن بیشترشان نمیدانند. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. به راستی این سخن را کسانی که پیش از آنها بودند نیز گفتند، پس آنچه را به دست آوردند برای آنها سودی نبخشید. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. پس بدیهای آنچه می کردند به آنها رسید و کسانی از آنها که ستم کردند نیز بدیهای آنچه می کردند به زودی به آنها خواهد رسید و آنها خدا را عاجز کننده نیستند و راه گریزی ندارند. اولم يعلموا ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا آنها ندانستند که خداوند روزی را برای هر کس که بخواهد گسترده یا تنگ می‌سازد؟ بیگمان در این نشانه هایی است برای گروهی که ایمان می‌آورند.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحیم. ای پیامبر، از جانب من بگو ای بندگان من که بر خود اسراف و ستم کرده اید، از رحمت خدا ناامید نشوید. همانا خداوند همه گناهان را می بخشد، یقینا او بسیار آمرزنده و مهربان است. و انیبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. و به سوی پروردگارتان بازگردید و در برابر او تسلیم شوید پیش از آن که عذاب به سراغ شما آید، آنگاه از سوی هیچ کس یاری نشوید. واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم من قبل ان یأتیکم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. و از نیکوترین چیزی که از جانب پروردگارتان بر شما نازل شده پیروی کنید، پیش از آن که ناگهان عذاب به سراغ شما آید، در حالی که شما از آن بیخبرید. أن تقول نفس يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. تا مبادا کسی در روز قیامت بگوید ای افسوس بر من که در حق خدا کوتاهی کردم و بیگمان از مسخره کنندگان آیین او بودم. او تقول لو ان الله هدانی لکنت من المتقین. یا بگوید اگر خداوند مرا هدایت می کرد، یقینا از پرهیزگاران بودم. او تقول حين ترى العذاب لو ان لي كرة فأكون من المحسنين. یا هنگامی که عذاب را می بیند بگوید ای کاش بار دیگر به دنیا باز می گشتم تا از نیکوکاران می شدم. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. خداوند می‌فرماید آری، آیات من برایت آمد و تو آن را تکذیب نمودی و تکبر ورزیدی و از کافران بودی. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. و روز قیامت کسانی را که بر خدا دروغ بسته اند میبینی که چهره‌هایشان سیاه شده است. آیا در جهنم جایگاهی برای متکبران نیست؟ وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
و خداوند کسانی را که پرهیزگاری کردند با رستگاریشان نجات می‌دهد. نه رنجی به آنها رسد و نه آنها اندوهگین شوند. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. خداوند آفریدگار همه چیز است و او بر همه چیز نگهبان است. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. کلیدهای آسمانها و زمین از آن اوست و کسانی که به آیات خدا کافر شدند اینان زیانکارانند. قل افغیر الله تأمرونی اعبد ایها الجاهلون. بگو ای نادانان، آیا به من فرمان می دهید که غیر خدا را پرستش کنم؟ ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. و به راستی که به تو و به کسانی که پیش از تو بودند وحی شد که اگر شرک آوری یقینا اعمالت تباه و نابود می شود و از زیانکاران خواهی بود. بل الله فاعبد وكن من الشاکرین. بلکه تنها خدا را پرستش کن و از شکر گزاران باش. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. و آنها خدا را چنان که سزاوار بزرگی اوست نشناختند، در حالی که روز قیامت تمام زمین در مشت اوست و آسمانها در هم پیچیده در دست راست اوست. او منزه و برتر است از آنچه شریک او میپندارند. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. و در صور دمیده شود، پس هر که در آسمان ها و هر که در زمین است جز آنها که خدا بخواهد بیهوش شده و بمیرند. سپس بار دیگر در آن دمیده می شود، ناگهان آنها به پا خیزند و می نگرند. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. و زمین به نور پروردگارش روشن می شود و نامه اعمال نهاده شود و پیامبران و گواهان را بیاورند و در میان آنها به حق داوری شود و به آنها ستم نخواهد شد. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. و به هر کس پاداش آنچه کرده است به تمام داده شود و او به آنچه انجام میدهند داناتر است. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوا
وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرین. و کسانی که کافر شدند گروه گروه به سوی جهنم رانده می شوند تا وقتی به کنار آن رسند درهایش گشوده شود و نگهبانانش به آنان گویند آیا پیامبرانی از میان خودتان به سوی شما نیامدند که آیات پروردگارتان را برای شما بخوانند و شما را از دیدار امروزتان هشدار دهند؟ گویند آری، ولیکن فرمان عذاب الهی بر کافران محقق شده است. قیل ادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فبئس مثوى المتکبرین. گفته شود از درهای جهنم وارد شوید، جاودانه در آن بمانید، پس چه بد است جایگاه متکبران. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. و کسانی که از پروردگارشان ترسیده اند گروه گروه به بهشت برده می شوند تا وقتی به کنار آن رسند و درهایش گشوده شود و نگهبانانش به آنان گویند سلام بر شما، پاکیزه بوده اید، خوش باشید، پس جاودانه به آن وارد شوید. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. و بهشتی ها گویند حمد و ستایش مخصوص خداوندی است که وعده اش در حق ما راست بود و سرزمین را به ارث به ما داد که از بهشت هر جا که بخواهیم منزل میگیریم، پس چه نیکوست پاداش عمل کنندگان. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. و فرشتگان را میبینی که بر گرد عرش حلقه زده اند، به ستایش پروردگارشان تسبیح میگویند و در میان مردم به حق داوری می شود و گفته شود حمد و ستایش مخصوص خداوند پروردگار جهانیان است.